رحمی غیر از قرآن سراغ نداریم. رحم خدا در دنیا دین خداست و دین خدا مبتنی بر علم و حکمت و منطق سلیمه. دنبال رحم خدا در ظلم نچرخیم، دنبال رحم خدا در فساد نچرخیم، دنبال رحم خدا در انواع معصیت ها و بی‌عدالتی ها نچرخیم، دنبال رحم خدا در کینه توزی و تکبر و خودخواهی و دشمنی نچرخیم. رحم خدا در دین خداست. همه نعمتهای خدا شکر می طلبد و شکر نیاز ما و شماست. تمرین شکر بکنیم. روزی 3 ساعت جوانای ما تمرین فوتبال میکنن تا یک فوتبالیست حرفه‌ای بشن، یک گلی بزنن. حالا اگر شده رو حساب 4-5 تا پا هم قلم بکنن، مهم که یک توپی رو وارد تور بکنن. اشکال نداره، ورزش چیز خوبیه. چرا یک شکرگزار حرفه‌ای و تمام عیار نباشیم خودت و فرزندانت و دوستانت؟ اگر مادر غذای خوشمزه‌ای درست کرد، بچه از سر سفره بلند نمی شود تا اینکه به مادرش در حضور پدرش بگوید مامان دست در نکنه، خیلی خوشمزه بود، نگاه کن چقدر خوردم مامان. مامانم در جوابش میگه نوش جان پسرم. آیا به خدا گفتیم که ای خدا دستت در نکنه؟ عجب نماز خوشمزه‌ایه، عجب علم خوشمزه‌ایه، عجب کلام زیبا و جذاب و پرمحتواییه، عجب اخلاق کاملیه، عجب رمضان بزرگوار و سخاوتمندیه، عجب طهارت و عفت و پاکدامنیه. و اینک لعلی خلق عظیم. آیا به خدا گفتیم یا رب العالمین دست در نکنه؟ خیلی ممنون. نگاه کن چقدر استفاده کردیم، چقدر داریم بهره میبریم، چقدر این نسخه های که تو برامون نوشتید و پیامبر تو صلی الله علیه وسلم تجویز کرده، زندگی ما رو از این رو به او رو کرده. چقدر رشد و امنیت و عفت و پاکدامنی و طهارت و عزت و کرامت و صفا و صمیمیت و محبت و عشق و عدالت و برابری و برادری رو به جامعه ما تزریق کرده. از برکت این نظم و این برنامه و این آیات ربانی توست که در زندگی ما نظم آورده، رشد آورده، سلامت آورده، سعادت آورده. آیا به خدا گفتیم؟